چرا اولین چیزی که میشنویم خیلی مهمه؟ سلام. تا حالا شده یه چیزی رو برای اولین بار بشنوین و بعدش همش به همون فکر کنین؟ اینجاست که یه چیزی به اسم خطای لنگر انداختن اتفاق میفته. بیایم براتون یه مثال بزنم. فرض کنید وارد یه فروشگاه میشین و یه کتونی میبینین که اولین قیمتش 500,000 تومان بوده. ولی حالا روش تخفیف خورده و 300,000 تومان شده. مغزتون به همون قیمت 500,000 تومانی لنگر میندازه و فکر میکنه 300,000 تومان یه قیمت خیلی خوبه. حتی اگر در واقعیت اون کتونی شاید فقط 250,000 تومان میارزیده. به خاطر اون قیمت اول ممکنه کتونی رو بخرین چون فکر میکنین خیلی ارزونه. این ماجرا یعنی وقتی ما یه عدد یا اطلاعات اولیه رو میشنویم، مغزمون به اون میچسبه و بعداً هر چیزی رو با همون مقایسه میکنیم. به این میگن خطای لنگر انداختن، چون مغزمون به اون اطلاعات اولیه لنگر میندازه. حالا چیکار کنیم تو دام این خطا نیفتیم؟ خب باید یاد بگیریم که همیشه به اطلاعات بیشتری نگاه کنیم و نذاریم فقط اولین چیزی که میشنویم یا میبینیم روی تصمیم هامون اثر بذاریم. مثلا قبل از خرید چند تا قیمت مختلف رو بررسی کنیم یا قبل از تصمیم گیری بیشتر فکر کنیم. پس یادمون باشه اولین چیزی که میبینیم یا میشنویم همیشه بهترین یا درست‌ترین نیست. همیشه بهتره که به چند تا گزینه فکر کنیم و عجله نکنیم.